انفجارهای مرگبار پایتخت. در درازای یک ساعت در بامداد امروز چهارشنبه پایتخت گواه سه انفجار بود. اینجا در ساحه برکی موتر زرهی حامل آمر حوزه پنجم امنیتی کابل هدف قرار گرفته است. موتر کاملا سوخته است. در این رویداد محمد زای کوچای آمر حوزه پنجم امنیتی با یک محافظش جان باختند. یک نفر زخمی بود، دو نفر شهید هم کشیدیم. از بین موتر عامر صاحب حوزه هم پیشتر کشیدن صاحب. انفجار دیگر در پایتخت موتر حامل رئیس عمومی مهارت‌های وزارت کار و امور اجتماعی را هدف گرفته است که در این رویداد به شمول این رئیس 4 تن زخم برداشتند. انفجار سیومی در ولسوالی پخمان صورت گرفته که تلفات در پی ندارد. انفجار چهارم اما پس از چاشت امروز مقابل شفاخانه رابع بلخی صورت گرفت. امروز 4 انتحاری شدند. در سرای شمالی، در دی افغانان، در امنیت ملی که 4 نفر سرنشین داشت، 1 نفر زخمی شد و 3 نفر دیگه کاملا از بین رفته بود. در درازای 10 روز گذشته پایتخت گواه 17 انفجار ماین مغناطیسی و 3 رویداد ترورهای هدفمند بوده است که در نتیجه این رویدادهای ضد امنیت 15 تن جان باختند و 28 تن دیگر زخم برداشتند. رویدادهای ضد امنیت در پایتخت: 13 دلب، 2 انفجار ماین و 1 ترور هدفمند، 1 کشته و 3 زخمی. 14 دلب، 3 انفجار ماین، 2 کشته و 3 زخمی. 15 دلب، انفجار 1 ماین، 1 کشته و 3 زخمی. 18 دلب، 2 انفجار ماین، 1 کشته و 6 زخمی. 19 دلب، انفجار ماین، 2 زخمی. 20 دلب، 4 انفجار ماین، 1 کشته و 6 زخمی. 21 دلب، انفجار 1 ماین و 2 رویداد ترور، 5 کشته و 1 زخمی. 22 دلب، 4 انفجار ماین، 3 کشته و 5 زخمی. رویدادهایی که تا اکنون هیچ گروه به دوش نگرفته است. گماشتن افراد با اساس سلیقه ها و مصلحت ها نباشه، بلکه با اساس معیارها باشه، ما میتونیم که جلوی چنین حملات در شهر کابل بگیریم. امرالله صالح معاون نخست رئیس جمهور در واکنش به جان باختن آمر حوزه پنجم امنیتی گفته که انتقام این حمله را از حراس افکنان میگیرد. در ماهای گذشته هیچ روزی نیست که کابل گواه 3 تا 4 انفجار ماین مغناطیسی و 1 2 ترور هدفمند نباشد. امروز هم پایتخت گواه 3 انفجار بود که تلفات به نظامیان و غیر نظامیان وارد کرده است. سمجهش آریانا نیوز کابل.